مامان. مامان. بله دخترم. چی شده؟ نیایش، فکر کنم قراره یه طوفان خیلی بزرگ تو خونمون بیاد و هممونو با خودش میبره دخترم. این حرفا از کجا اومده؟ از چی میترسین؟ چی شده؟ خودمم نمیدونم، فقط بیا تو اتاقم. بیا. چی شده؟ چرا منو میترسونی؟ وای خدا، مامان چی داری میگی؟ منم باورم نمیشد اگه با چشمای خودم نمیدیدم و با گوشای خودم نمیشنیدم. نیایش، دختره اونجا وایستاده بود و عین مجسمه ماتش برده بود. پسرمونم که داشت از عشقش بهش میگفت. دیگه رو پاهام بند نبودم، نمیتونستم وایستم. مامان نکن امیر دیوونه شده. باید بفهمه رباب دخترممونه. حرف مردم براش مهم نیست. آخه مردم چی میگن؟ توف میکنن تو صورتمون، همه مسخرمون میکنن. پس چی فکر کردی؟ حالا شما فکر کردین امیر میاد یه عشق الکی و بچگانش رو ابراز میکنه و ما هم ساکت میشینیم؟ اصلا امکان نداره. من که فکر نمیکنم رباب تو این قضیه حمایتش کنه. اون خیلی دختر خوب و باشعوریه. هیچ وقت سر این حماقت امیر پاش وای نمیسته. ببین نیایش، این ماجرا فقط یه چاره داره باشه، اونم اینه که خیلی زود رباب و شوهرش بدیم. حالا به این زودی از کجا براش پسر پیدا کنی؟ یادم رفت بهت بگم دخترم، اما ابرارت که اومده بود یادته؟ دوست بابات، اون از رباب ما خوشش اومده. امروزم میخوان بیان ببیننش. دربارش چیزی به رباب گفتین؟ نه هنوز چیزی بهش نگفتم. تازه رفته بودم بالا همینو بگم که این آبروریزی رو دیدم. نفیسه خانوم، 2 خانوم اومدن ببیننتون، بردمشون تو پذیرایی بشینه. باشه، فکر کنم همونایین که اومدن ببیننش خواستگارای ربابن. من برم بهش بگم؟ بگو. آمادش میکنم میارمش پایین باشه. فقط مال من، فقط من نمیذارم با هیچ کس دیگه ای ازدواج کنی. منم که باهات ازدواج میکنم. نیایش تایی کی اومدی؟ همین الان رسیدم. تو بگو چی شده؟ تو چرا قیافت اینقدر تو همه؟ هیچی. کجا تو همه؟ فقط دیشب شیفتم بود، خیلی خسته شدم، واسه همونه. خستم دیگه. از وقتی اومدم امیر رو ندیدم. کجاست؟ من از کجا بدونم؟ همینجا هست، حتما تو اتاقشه. باشه امیر رو بیخیال. من یه خبر خوب برای بعضیه دارم. چی؟ بشنوید اهل دنیا، برای خواهر خوشگلم خواستگار اومده. خواستگار؟ این چه شوخیه؟ این وسط شوخیم کجا بوده دیوونه؟ همه پایین منتظر تو هن. مامان و بابا. تازه تو پذیرایی مهمونا هم نشستن. پاشو بیا بریم دیگه، میخوام حسابی بهت برسم امروز. نیایش من... پاشو دیگه، پاشو. نیایش داری زیاده روی میکنی، بسه. چی داری میگی رباب؟ امروز تو زندگیت روز خیلی مهمیه. برات خواستگار اومده. منم میخوام تو اولین نظر بپسندنت. که چی بشه؟ این بشه که من و امیر تو عروسیت برقصیم. اوف، فکرش رو بکن. عروسیت، همین که بهش فکر میکنم مو به تنم سیخ میشه. باحاله نه؟ نمیتونم. پاشو دخترم، پایین منتظرتن. خیلی طول کشیده. برو زود برو، بدو. تو نه، همینجا وایستا. آخه چرا مامان؟